اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض و هو العزیز الحکیم. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است تسبیح الله میگویند و او پیروزمند حکیم است. یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. ای کسانی که ایمان آورده اید، چرا چیزی را میگویید که عمل نمی کنید؟ كبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. نزد الله سخت ناپسند و موجب خشم است آنکه چیزی را بگویید که عمل نمی کنید. ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. بیگمان الله کسانی را که چون بنیانی آهنین صف بسته در راه او پیکار می کنند دوست دارد. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. و ای پیامبر به یاد آور هنگامی را که موسی به قومش گفت ای قوم من، چرا مرا آزار و اذیت میرسانید، در حالی که میدانید بیگمان من فرستاده الله به سوی شما هستم. پس چون آنها از حق منحرف شدند الله دلهایشان را منحرف ساخت و الله قوم نافرمان را هدایت نمی کند. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. و یادآور باش هنگامی که عیسی پسر مریم گفت ای بنی اسرائیل، بیگمان من فرستاده الله به سوی شما هستم. آنچه از تورات که پیش از من بود تصدیق می کنم و نیز مژده دهنده به رسولی هستم که بعد از من می آید و نامش احمد است. پس هنگامی که او با معجزه ها و دلایل روشن به سوی آنان آمد گفتند این جادویی آشکار است. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. و چه کسی ستمکارتر است از آن کس که بر الله دروغ بندد در حالی که او به دین اسلام دعوت می شود و الله گروه ستمکاران را هدایت نمی کند. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. آنها می‌خواهند نور الله را با دهان خود خاموش کنند ولی الله کامل کننده نور خویش است هرچند کافران خوش نداشته باشند. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
او کسی است که رسول خود را با هدایت و دین حق فرستاد تا آن را بر همه ادیان غالب گرداند، هرچند مشرکان خوش نداشته باشند. یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارة تنجیکم من عذاب الیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، آیا شما را به تجارتی راهنمایی کنم که شما را از عذاب دردناک نجات می‌دهد؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. به الله و پیامبرش ایمان بیاورید و با اموال و جانهایتان در راه الله جهاد کنید اگر بدانید این کار برای شما بهتر است. یغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظیم. اگر چنین کردید الله گناهانتان را میبخشد و شما را در باغ‌هایی از بهشت وارد می‌کند که نهرها از زیر درختان آن جاری است و در خانه‌های پاکیزه در بهشت جاویدان جای می‌دهد. این کامیابی بزرگی است. و اخرى تحبونها نصر من الله و فتح قریب و بشر المؤمنین. و نعمت دیگری که آن را دوست دارید نیز به شما عنایت می‌فرماید که آن یاری از سوی الله و پیروزی نزدیک است و مؤمنان را به این پیروزی بشارت ده. یا ایها الذین آمنوا كونوا انصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. ای کسانی که ایمان آورده اید، یاوران دین الله باشید، همان گونه که عیسی پسر مریم به حواریون گفت چه کسانی یاوران من در دعوت به سوی الله هستند؟ حواریون گفتند ما یاوران دین الله هستیم. پس گروهی از بنی اسرائیل ایمان آوردند و گروهی کافر شدند. آنگاه ما کسانی را که ایمان آورده بودند بر دشمنانشان قوت و توانایی دادیم و سرانجام پیروز شدند.